خب میریم برای اجرای سایه های بیرونی کارمون. من سوزنم عوض میکنم و رنگ لایت برمیدارم. رنگ مدیوم برمیدارم. و در آخر برای اینکه لاین کارمو محو کنم رنگ دارک برمیدارم.
لایت برمیدارم. فشار دست خیلی پایین. بچه‌ها سعی کنید برای تمام کاراتون تا جایی که امکان داره برای سایه هاش حتما زیرسازی کنید، چون هیلد خیلی خوبی بعدش کارتون پیدا میکنه. رنگ مدیوم برمیدارم. رنگ دارک برمیدارم برای محو کردن لاین کارم. رنگ لایت برمیدارم. بچه من این نکته رو بگم، زمانی که دارید سایه پردازی میکنید یا حالا لاین میزنید یا هر کار دیگه ای، برای بدن، پوست بدن که از کرم حین کار، برای پوست مصنوعی هم از وازلین استفاده کنید برای چرب کردن پوستتون و اینکه رنگ زیاد پخش نشه که پوستتون کثیف نشه. اگه میبینید من زیاد این کار رو انجام میدم ولی کات میزنم که توی فیلم زیاد نباشه و وقتتون گرفته نشه. این نکته رو خیلی بهش توجه کنید، پوستتون رو چرب کنید حتما. فشار دست خیلی پایین باشه. حتما به طیف رنگی ترسیتون هم نگاه کنید.
برمیدارم. رنگ دارک برمیدارم برای محو کردن لاین کار. رنگ لایت برمیدارم. رنگ مدیوم برمیدارم. رنگ دارک برمیدارم.
خب بچه‌ها این کارمون هم تموم شد. امیدوارم براتون مفید بوده باشه. هر سوالی داشتید تو کامنت از من بپرسید، حتما جوابتون رو میدم. این ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید. ممنونم از حمایتتون. مخلصم. یا حق.